اگر عاشق کیک‌های میوه‌ای هستی پیشنهاد میکنم که این کیک سیب و دارچین رو که کلی خوشمزه است حتما امتحان کنی. مطمئنم که عاشقش میشی. سلام به خوشمزه پزای کانال آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. قراره با هم یک کیک سیب فوق‌العاده آماده کنیم که 2 قلق خیلی کوچیک داره تا کیک شما فوق‌العاده بشه. بریم که با هم درستش کنیم. 2 عدد سیب نسبتاً بزرگ رو با رنده ریز خوب رنده کنید. یک نصف استکان آب داخلش بریزید و یک قاشق شربت خوری شکر بریزید داخل قابلمه و روی حرارت ملایم حدود 10 تا 15 دقیقه اجازه بدید تا پخته بشه و آب سیب ما یه مقدار آبش کشیده بشه. برای آماده کردن مابقی مواد من کره نرم شده رو به همراه شکر داخل ظرف میریزم. با دور تند همزن خوب هم میزنم تا همه مواد حسابی با هم مخلوط بشن. من از نصف لیوان فرانسوی کره نرم شده استفاده کردم به همراه 1 لیوان فرانسوی سرخالی. اگر دوست داشتید که شیرینی کیکتون بیشتر باشه میتونید 1 لیوان کامل شکر بریزید. همونطور که میبینید خوب هم میزنیم تا حدی که کرم رنگ بشه. از 2 عدد تخم مرغ باید استفاده کنیم که من 1 عدد تخم مرغ رو میندازم به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل چند ثانیه هم میزنم و تخم مرغ دوم رو هم اضافه میکنم و در حد 1 دقیقه هم میزنم تا حسابی با هم دیگه مخلوط بشن. یه نکته‌ای که این کیک داره میزان شیرش هست. من از 2/3 پیمانه شیر استفاده کردم و این شیر رو شما تا 1 پیمانه میتونید بریزید. اون هم بستگی به جذب مایعات آردتون داره. اگر دیدید که موادتون در آخر خیلی غلیظ هست بهتره که شیر رو قاشق قاشق اضافه کنید که در ادامه بهتون میگم. شیر رو وقتی ریختید در حد مخلوط شدن هم بزنید و پوره های سیب رو که پخته شده و سرد شده رو به مواد اضافه میکنیم و در حد مخلوط شدن هم میزنیم. ما نیاز داریم به آرد، بیکینگ پودر، جوش شیرین و دارچین و یه مقدار خیلی کم نمک. برای کیک های میوه‌ای بهتر هستش که حتما از جوش شیرین استفاده کنید. بافت خیلی بهتری رو به کیکتون میده. 2 پیمانه آرد رو با 1 قاشق شربتخوری بیکینگ پودر و نصف قاشق شربتخوری جوش شیرین و 1 قاشق شربتخوری پودر دارچین با هم مخلوط میکنیم به همراه نوک قاشق چایخوری نمک و میریزیم داخل آرد و 3 بار الکش میکنیم و بعد کم کم به موادمون اضافه میکنیم و با حالت دورانی مواد رو هم میزنیم. ممنون میشم اگر آموزش‌های ما رو دوست دارید کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیج رو هم روشن کنید تا هر زمان ویدئوی جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. یه نکته خیلی مهمی که این کیک داره و کلاً کیک‌های میوه‌ای قالبی هستش که شما انتخاب میکنید. کیکتون برای قالبی که در نظر میگیرید باید یه قالب نسبتاً بزرگی باشه که حد اکثر نصف قالب از موادتون پر بشه تا جا برای پخت و اون هوادهی بهتر داخل کیک وجود داشته باشه. اگر خیلی بیشتر بریزید کیکتون خمیر میشه. ببینید من مایه کیکم یه مقدار هنوز غلیظ هست. قاشق قاشق به اون شیر اضافه کردم تا یه مایه نسبتاً روانی داشته باشم. اگر مایه کیکتون خیلی غلیظ باشه بعد از سرد شدن بافت کیکتون سفت میشه. من فر رو با دمای 180 درجه از 1 رو به قبل روشن کردم تا کاملا گرم بشه. قالب کیکم رو چرب میکنم و یه مقدار آرد میپاشم داخل قالب تا بعد از خنک شدن کیک به قالب نچسبه. من نصف قالب را از مواد پر کردم، داخل فر گذاشتم به مدت 40 تا 50 دقیقه و بعد از اینکه پخته شد برای اطمینان از پخته شدن کیکتون میتونید یه خلال چوبی داخل کیک فرو کنید. اگر که از مواد به کیک نچسبید نشون دهنده پخت کامل کیک هست و میتونید اون رو از داخل فر خارج کنید. بعد از سرد شدن کیک رو از داخل قالب در بیارید و روی یه توری قرار بدید تا کمی خنک بشه. این هم از بافت کیکمون. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.